مردهاتو نگور کرده و تعلیم نگرفتی پدرت بردی موندی، فرزندی نا اصلی نا کس پدر شده خاک موند. یه تاگ نشیش بگه کی تبلگاه رفت، نوبتی ماست. بیده آماده شیم، بیده تیار شیم. آخی کی را دیگه فکر میکنیم؟ خانه کرد، هیچه کرد، دروازه کرد، با ای بفا نکرد، تمام شد حیاتش. خدای را برد به تگ خاک. نوبتی ماست. بیده عقل بگیرم. آخی ای بینمازی توبه کنم، ای پاپیراس بند توبه کنم، ای قطاری بدان توبه کنم. بیده که دامن رای خدا را بگیرم. آخی پدر بگرمون، مادر بگرمون، دفنتم الاموات فلم تعتبروا. مرده ها را گور کرده و عبرت را گرفتی. حتی پدری خطا مادر تا که از دامن او به وجود آمده با دست خودت به آب دیده میبری میمونی، از عبرت نگرفتی. وقتی از او گشته اومدیم با یک تکه پکه را کشتیم قطعی 4 کسی دیگه، او تکه را قطعی آدمای نگ نخوردیم، با همه آدمای هم صحبت فیاد کردیم که اونا یک عمره کوتنی اومگن، یک حیات کوتنی اومگن، پاپیراس منن یرگن، عرق içadigan منن صحبتلشکن، zinogarlar منن قول bergan، fohishalar xotinlar منن ziyorat qilib yurganlar منن o'sha nonni yedik-a. آیا او ثواب در کجاست؟ او خدایی در کجا خدایی میشه؟ او خدایی کلمه خدایی ma'nosini tushunayapsizmi? Xudoyi Xudo uchun qilingan ne'mat aytadi. Xudo uchun qilingan ne'matni Xudo rozi bo'lgan bandalarga berish kerak. Mefahmi ma'noy gapni? Xudoyi ra با آدمای ایرمیتی که بنده های خدا هن، پاکان خدا هن، امتان محمدی مصطفی هن، حلال و پاکیزه هن، آنها را 40 تشبیاری بسد، 20 تشبیاری بسد. بسیار ریا و آوازه و شهرت نکن. عقل بگیر، فراست بگیر، کورکورانه تقلیدی هر آدم نکن. آیا ما کی همین شهر عظیم همه امینا هر روز گورستان میروند، تابوت خنک با کوچه ها میگذره، کنی عبرت گرفتیم؟ کنی همین شهر عبرت میگیره؟ اگر حاضر خیلی ببرا از اون کوچه همه امینا میگن ما مسلمانیم، آدم میجوشه، در خیالش نیست که امروز روز جمعه مجلس خدا درس الهی ارتقا این دیگه بز علماء دیگن در فکرشم نیست. بعد اگر پرسش میگم من مسلمان آزادگی مسلمان بو میشن، بعدها هیچ کس مسلمان نمیشود. الله وعده میکند ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس. کسانی که ایمان آوردن و عمل کردند، برای میگفته که کسی بگه ایماندارم در برابر ایمان شکر او اسلام است، نکنه خوفی که ایمانی وای دست برود. اصل شاهد برهان نماز است، جمعه است، جماعات است. این است نشانه مسلمانی. تو اگر بگوی اصل در دهنت اصل نباشه و دروغه. اصل را آن کسانی بگه اصل کی در دهنش قاشق اصل هست. برای می رسول الله گفتن ذاق طعم الایمان من رضی بالله ربا و بالاسلام دینا و بمحمد رسولا و بالکعبه قبلة و بالمؤمنین اخوانا. مسلمان رضینا بالله ربا، صاف سرسندیم که الله خالق ماست، مالک ماست،
الله معبود ماست و بی اسلام دینن. ما بسیار خرسندیم که دینی ما اسلام دینی ماست، رای پاک ماست، عقیده ماست، جنات ماست، نجات ماست، سعادت دنیا و قیامت ما اسلام ما دین ماست.